اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الف لام میم. الف لام میم. احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. آیا مردم پنداشتند که چون بگویند ایمان آوردیم به حال خود رها میشوند و آنان آزمایش نمیشوند؟ ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. و به راستی کسانی را که پیش از آنها بودند آزمودیم، پس البته خداوند کسانی را که راست گفتند معلوم می‌دارد و دروغگویان را نیز معلوم خواهد داشت. ام حسب الذين يعملون السيئات ان يسبقونا ساء ما يحكمون. آیا کسانی که اعمال بد انجام می‌دهند گمان کردند که از ما پیشی می‌گیرند؟ چه بد داوری می‌کنند. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. کسی که به دیدار خدا امید دارد پس به راستی که وعده خداوند خواهد آمد و او شنوای داناست. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. کسی که در راه خدا جهاد کند تنها برای نفع خودش جهاد می کند. بیگمان خداوند از همه جهانیان بی نیاز است. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. و کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند قطعاً گناهانشان را از آنان می‌زداییم و آنان را به بهترین اعمالی که انجام میدادند پاداش میدهیم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. و انسان را به نیک رفتاری نسبت به پدر و مادرش سفارش کردیم و اگر آن دو مشرک باشند و تلاش کنند که تو چیزی را که به آن علم نداری شریک من قرار دهی پس از آنان اطاعت نکن. بازگشت شما به سوی من است، آنگاه شما را به آنچه انجام میدادید آگاه خواهم کرد. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. و کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند هر آیین آنها را در زمره صالحان در می آوریم. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك
لَيَقُولُنَّ إِنَّا كُنَّا مَعَكُمْ أَوَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ بِمَا فِي صُدُورِ الْعَالَمِينَ. و از مردم کسانی هستند که میگویند به خدا ایمان آورده ایم، پس هنگامی که در راه خدا آزار ببیند آزار و اذیت مردم را همچون عذاب خدا به شمار می آورد. و اگر پیروزی از سوی پروردگارت برای شما بیاید حتما میگویند به راستی که ما نیز با شما بودیم. آیا خداوند به آنچه در سینه های جهانیان است داناتر نیست؟ وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ. و مسلماً خداوند کسانی را که ایمان آوردند معلوم می‌دارد و یقیناً منافقان را نیز معلوم خواهد داشت. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. و کسانی که کافر شدند به کسانی که ایمان آوردند گفتند از راه ما پیروی کنید و البته ما بار گناهانتان را برمی‌داریم و آنها هرگز چیزی از گناهان ایشان را برنخواهند داشت، بیگمان آنها دروغگو هستند. وَلَيَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ وَلَيُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ. و البته بارهای سنگین گناهان خیش را برمی‌دارند و همچنین بارهای دیگری را با بارهای سنگین خود برمی‌دارند و روز قیامت یقیناً از آنچه افترا می‌بستند پرسیده خواهند شد. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ وَهُمْ ظَالِمُونَ. و به راستی که ما نوح را به سوی قومش فرستادیم، پس او در میان آنان 1000 سال به جز 50 سال درنگ کرد. آنگاه طوفان و سیلاب آنان را فرو گرفت در حالی که ستمکار بودند. فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ وَجَعَلْنَاهَا آیَةً لِلْعَالَمِینَ. آنگاه او و سرنشینان کشتی را نجات دادیم و آن کشتی را نشانه عبرتی برای جهانیان قرار دادیم. و ابراهیم اذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خیر لكم ان کنتم تعلمون. و ابراهیم را نیز فرستادیم هنگامی که به قومش گفت خدا را بپرستید و از او بترسید که اگر بدانید این برای شما بهتر است. انما تعبدون من دون الله اوثانا وتخلقون افكا ان الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له الیه ترجعون. شما به جای خدا فقط بتها را می پرستید و دروغی بزرگ به هم می بافید. بیگمان کسانی را که به جای خدا می پرستید مالک هیچ رزقی برای شما نیستند. پس روزی را تنها از نزد خدا طلب کنید و او را بپرستید و شکر او را به جای آورید که به سوی او بازگردانیده می شوید. وَإِن تُكَذِّبُوا فَقَدْ كَذَّبَ أُمَمٌ مِّن قَبْلِكُمْ
وما على الرسول إلا البلاغ المبين. و اگر شما تکذیب کنید عجیب نیست، به راستی که امت‌هایی پیش از شما نیز تکذیب کردند و بر عهده پیامبر خدا چیزی جز تبلیغ آشکار نیست. اولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. آیا ندیدند که خدا چگونه آفرینش را آغاز می کند سپس باز می گرداند؟ بی تردید این کار بر خدا آسان است. قل سیروا فی الارض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدیر. ای پیامبر بگو در زمین بگردید آنگاه بنگرید خداوند چگونه آفرینش را آغاز کرد، سپس خداوند به همین گونه پیدایش بازپسین را پدید می آورد. بیگمان خداوند بر هر چیز تواناست. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. هر کس را بخواهد عذاب می کند و هر کس را بخواهد رحمت می آورد و شما به سوی او بازگردانیده می شوید. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. و شما هرگز نمی توانید ما را در زمین و نه در آسمان به سطوح آورید و برای شما جز خدا هیچ کارساز و یاوری نیست. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. و کسانی که به آیات خدا و دیدار او کافر شدند اینانند که از رحمت من نومید هستند و آنان برایشان عذاب دردناکی است. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. آنگاه جواب قوم او جز این نبود که گفتند او را بکشید یا او را بسوزانید. پس خداوند او را از آتش نجات داد. بیگمان در این ماجرا نشانه‌هایی است برای گروهی که ایمان می‌آورند. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرین. و ابراهیم گفت شما غیر از خدا بت‌هایی را برای خود برگزیده اید که مایه دوستی و محبت میان شما در زندگی دنیا باشد. سپس روز قیامت برخی از شما برخی دیگر را انکار می کند و برخی از شما برخی دیگر را لعنت می کند و جایگاه شما آتش است و هیچ یاوری برای شما نخواهد بود. فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
پس لوط به او ایمان آورد و ابراهیم گفت من به سوی پروردگارم هجرت می کنم، بیگمان او پیروزمند حکیم است. ووهبنا له اسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. و اسحاق و یعقوب را به او بخشیدیم و در فرزندانش نبوت و کتاب آسمانی قرار دادیم و پاداش او را در دنیا دادیم و بی تردید او در آخرت از صالحان است. ولوطا اذ قال لقومه انکم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من احد من العالمین. و لوط را فرستادیم هنگامی که به قومش گفت بیگمان شما عمل بسیار زشتی انجام می دهید که هیچ کس از جهانیان پیش از شما آن را انجام نداده است. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. آیا شما برای کامجویی به سراغ مردان می روید و راه را قطع می کنید و در محافل خود اعمال ناپسند انجام می دهید؟ پس جواب قومش جز این نبود که گفتند اگر از راستگویانی عذاب خدا را برای ما بیاور. قال رب انصرنی علی القوم المفسدین. لوط گفت پروردگارا مرا بر قوم مفسدان یاری فرما. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. و هنگامی که فرستادگان ما ابراهیم را بشارت آوردند گفتند به راستی ما اهل این قریه صدوم را هلاک خواهیم کرد، بیشک اهل آن ستمکار بودند. قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ابراهیم گفت همانا لوط در آنجاست. فرشتگان گفتند ما به هر کس که در آنجاست داناتریم، یقینا او و خانواده اش را نجات می دهیم جز همسرش که از بازماندگان خواهد بود. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. و چون فرستادگان ما نزد لوط آمدند از دیدن آنها اندوهگین و به خاطر آنها دلتنگ شد و فرشتگان گفتند نترس و غمگین مباش، بیگمان ما تو و خانواده ات را نجات خواهیم داد جز همسرت که از بازماندگان خواهد بود. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. همانا ما بر اهل این قریه به خاطر آنکه نافرمانی و گناه می کردند عذابی از آسمان فرو خواهیم ریخت.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون و به راستی از آن قریه نشانه و عبرت روشنی برای گروهی که خرد می‌ورزند باقی گذاشتیم. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. و به سوی مدین برادرشان شعیب را فرستادیم. پس گفت ای قوم من، خدا را بپرستید و به روز باز پسین امیدوار باشید و در زمین به فساد نکوشید. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. آنگاه او را تکذیب کردند، پس زلزله آنان را فرو گرفت، پس در خانه های خود به رو افتادند و مردند. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. و قوم عاد و ثمود را نیز هلاک کردیم و یقیناً برخی از مساکن ویران شده آنها برای شما آشکار شده است و شیطان اعمالشان را برای آنها بیاراست، پس آنها را از راه خدا باز داشت در حالی که بینا بودند. و قارون و فرعون و هامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. و قارون و فرعون و هامان را نیز هلاک کردیم و به راستی موسی با دلایل روشن نزد آنان آمد، پس آنها در زمین سرکشی کردند و پیشی گیرندگان بر خدا نبودند. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. آنگاه هر یک از آنها را به کیفر گناهش گرفتیم، پس بر بعضی از آنها طوفانی از سنگ ریز فرستادیم و بعضی از آنها را سیل فرو گرفت و بعضی را در زمین فرو بردیم و بعضی را غرق کردیم و خداوند هرگز به آنها ستم نکرد، ولیکن آنها خود بر خویشتن ستم می‌کردند. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. مثل کسانی که به جای خدا اولیاء و دوستانی برای خود برگزیدند همچون مثل عنکبوت است که خانه ای برای خود برگزیده است و بیگمان سست ترین خانه ها خانه عنکبوت است اگر می دانستند. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. یقینا خداوند هر آنچه را که به جای او می‌خوانند می‌داند و او پیروزمند حکیم است. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. و این مثال هایی است که آنها را برای مردم میزنیم و جز دانایان
آنها را در نمی‌یابند. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. خداوند آسمانها و زمین را به حق آفرید. بیگمان در این نشانی بزرگ برای مؤمنان است. اتل ما اوحی الیک من الكتاب واقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. ای پیامبر، آنچه را از این کتاب بر تو وحی شده است تلاوت کن و نماز را برپا دار. یقینا نماز انسانها را از زشتیها و منکر باز می‌دارد و البته یاد خدا بزرگتر است و خداوند آنچه را انجام می‌دهید می‌داند. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. و با اهل کتاب جز به روشی که آن بهتر است مجادله نکنید مگر کسانی از آنان که ستم کردند و بگویید به آنچه از سوی خدا بر ما نازل شده و آنچه بر شما نازل شده ایمان آورده ایم و معبود ما و معبود شما یکیست و ما برای او تسلیم هستیم. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. و این گونه کتاب را بر تو نازل کردیم، پس کسانی که به آنها کتاب آسمانی دادیم به آن ایمان می‌آورند و از همین گروه مشرکان نیز کسی است که به آن ایمان می‌آورد و آیات ما را جز کافران انکار نمی‌کنند. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. و تو هرگز پیش از این قرآن هیچ کتابی را نمی‌خواندی و با دست راست خود چیزی نمی‌نوشتی. اگر چنین بود باطلگرایان به شک و تردید می‌افتادند. بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم وما يجحد بآیاتنا الا الظالمون. بلکه آن قرآن آیات روشنی است که در سینه کسانی که دانش داده شده اند جای دارد و آیات ما را جز ستمکاران انکار نمی کنند. وقالوا لولا انزل عليه آیات من ربه قل انما الآیات عند الله وانما انا نذیر مبین. و گفتند چرا نشانه‌هایی از سوی پروردگارش بر او نازل نشده است؟ ای پیامبر بگو همانا نشانه‌ها همه نزد خداست و به فرمان او نازل می شود و من تنها هشدار دهنده ای آشکار هستم. اولم یکفهم انا انزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
آیا برای آنها کافی نیست که همانا ما این کتاب قرآن را بر تو نازل کردیم که پیوسته بر آنها تلاوت می شود؟ بیگمان در این قرآن رحمت و پندی است برای کسانی که ایمان می آورند. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. بگو همین بس که خدا میان من و شما گواه است، آنچه را در آسمان ها و زمین است میداند و کسانی که به باطل ایمان آوردند و به خدا کافر شدند اینان زیانکاران واقعی هستند. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَوْلَا أَجَلٌ مُّسَمًّى لَّجَاءَهُمُ الْعَذَابُ وَلَيَأْتِيَنَّهُم بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. و آنها با شتاب عذاب را از تو طلب می کنند و اگر موعد مقرری تعیین نشده بود یقینا عذاب الهی به سراغ آنها می آمد و ناگهان در حالی که نمیدانند به سراغ آنها خواهد آمد. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. و آنها با شتاب عذاب را از تو می طلبند و بیگمان جهنم به کافران احاطه دارد. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. روزی که عذاب آنها را از بالای سرشان و از زیر پاهایشان در بر میگیرد و خداوند به آنها میفرماید بچشید آنچه را انجام میدادید. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. ای بندگان من که ایمان آورده اید بیگمان زمین من وسیع است پس تنها مرا بپرستید. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. هر کسی چشنده مرگ است سپس به سوی ما بازگردانده میشوید. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. و کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند قطعا آنها را در غرفه‌هایی از بهشت جای می‌دهیم که نهرها در زیر آن جاری است، جاودانه در آن خواهند ماند. چه خوب است پاداش عمل کنندگان. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. همان کسانی که صبر کردند و تنها بر پروردگارشان توکل می کنند. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. و چه بسیار جنبندگانی که روزی خود را بر دوش نمیگیرند، خداوند به آنها و شما روزی میدهد و او شنوای داناست. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنا يؤفكون.
و اگر از آنها بپرسی چه کسی آسمانها و زمین را آفریده و خورشید و ماه را مسخر کرده است، البته میگویند الله. پس چگونه از حق منحرف میشوند؟ الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. خداوند روزی را برای هر کس از بندگانش که بخواهد فراخ می‌گرداند و یا برایش تنگ می‌دارد. بیگمان خداوند به همه چیز داناست. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. و اگر از آنها بپرسی چه کسی از آسمان آبی را نازل کرد، آنگاه با آن آب زمین را بعد از مردنش زنده کرد، البته میگویند الله. بگو حمد و ستایش مخصوص خداوند است، بلکه بیشتر آنها در نمی‌یابند. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. و این زندگی دنیا چیزی جز سرگرمی و بازیچه نیست و بی تردید اگر می دانستند سرای آخرت همان زندگی واقعی است. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. پس هنگامی که در کشتی سوار شوند خدا را با اخلاص می‌خوانند، پس چون خدا آنها را با آوردن به خشکی نجات داد باز آنان شرک می آورند. لیکفروا بما آتیناهم ولیتمتعوا فسوف یعلمون. تا آنچه را به آنها دادیم کفران کنند و تا از لذات زندگی دنیا بهره گیرند، پس به زودی خواهند دانست. اولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. آیا ندیدند که همانا ما حرم امنی برای آنها قرار دادیم در حالی که مردم از اطراف آنان ربوده می شوند؟ آیا به باطل ایمان می آورند و به نعمت خدا ناسپاسی می کنند؟ ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. و کیست ستمکار تر از آن کسی که بر خدا دروغ بندد یا حق را چون به سوی او آید تکذیب کند؟ آیا جایگاه کافران در جهنم نیست؟ والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا وإن الله لمع المحسنین. و کسانی که در راه ما کوشش و جهاد کنند قطعاً به راه‌های خویش هدایتشان می‌کنیم و یقیناً خداوند با نیکوکاران است.